خب خسته نباشید. خیلی ممنونم از اینکه تا اینجای کار با بنده همراه بودید. در این قسمت میخوام یکی از پروژه‌های اخیر رو که اجرا کردم خدمت شما عزیزان ارائه بدم و نشون بدم که شما با همین دانشی که از طریق این آموزش ها کسب کردین میتونید الان یه همچین پروژه‌ای رو ایجاد بکنید. تقریبا تمامی قسمت هاش رو، چنانچه اگر آموزش های نحوه ساخت تور مجازی بنده رو از 0 تا 100 دیده باشید، تمامی آنچه که من اینجا استفاده کردم همه اونها رو من توی آموزش ها خدمت شما عزیزان عرض کردم. خب بریم با هم دیگه این تور مجازی رو ریویو بکنیم تا جزئیات رو روی تور مجازی من خدمت شما عزیزان عرض بکنم. در ابتدای امر چون محتوای اولیه این تور یک مقداری سنگین بود، من یک ویدیوی کوتاه رو اولش گذاشتم روی صفحه لودینگ تا این ویدیو پخش میشه اون 3DVista بتونه توی بک‌گراندش کانتنت ها رو لود بکنه و تا حدودی تور آماده اجرا بشه. ما میتونیم روی این ویدیو کلیک بکنیم یا وارد تور بشیم یا اینکه صبر میکنیم ویدیو تموم میشه و تور ما اجرا میشه. خب همونطور که میشنوید یک افکت صوتی هم در داخل این پروژه وجود داره که من ابتدا سعی میکنم پروژه رو نویگیت میکنم، قسمت های مختلفش رو نشون میدم خدمت شما و صحبت نمیکنم روش، چون این صدا ممکنه اذیت کننده باشه، یک مقداری قاطی باشه، صدای بک‌گراند و صدای من و بخش های مختلف رو کاملا واضح و مشخص هست. فقط اینها رو وارد میشم، نویگیت میکنم، شما ببینید که چه امکاناتی داره و در انتها جایی که لازم باشه توضیحات مختصری خدمت شما ارائه خواهم داد. Limestone. Limestone is a sedimentary rock composed mainly of calcium carbonate, CaCO3.
Limestone. Limestone is a sedimentary rock composed mainly of calcium carbonate, CaCO3, in the form of mineral calcite. It is formed over millions of years through the accumulation and compaction of marine debris such as shells, coral, and other skeletal fragments. Limestone is typically formed in shallow marine environments such as reefs, lagoons, and ocean floors, but can also be formed in freshwater environments. 풍요로운 세상 여러분들 خب من صدا رو قطع کردم تا اینکه بتونم صحبت بکنم خدمت شما. ببینید همونطوری که مشاهده کردید یک تور مجازی با هدف آموزش هستش برای دانشجویان که دیگه مجبور نباشن برن این کارخونه رو از نزدیک بازدید بکنن. تمام اون بخشایی که قابل بازدید هست رو ما در قالب محتوای وی آر تهیه کردیم که هم از طریق دوربین های وی آر قابل مشاهده هست و هم از طریق دسکتاپ و هم با پوسته موبایل سازگار هستش. و خب ما بذارید وارد قسمت مدل سه‌بعدی بشم. خب این مدل سه‌بعدی رو میشد خیلی با کیفیت تر و با جزئیات بیشتری درست کرد، منتها برای اینکه ما میخوایم این کانتنت ما آنلاین باشه و به سادگی لود بشه توی اینترنت، به خاطر همین اومدیم بارها و بارها این مدل رو دسیمیت کردیم، تعداد فیس هاش رو کاهش دادیم برای اینکه مدل سبک بشه و خیلی راحت قابل استفاده باشه. به همین خاطر یک مقداری حالا کیفیت ظاهرش ممکنه افت کرده باشه. اگر قرار بشه این مدل آفلاین ارائه بشه خیلی راحت میشه مدل های سنگین سه‌بعدی هم روش کار گذاشت که در واقع کیفیت نمایش داده میشه رو خیلی میتونیم ما بالا ببریم. یه نکته همین الان خاطر اومد اینه که 3DVista هنوز فایل مدل سه‌بعدی بزرگتر از 2 گیگ رو نمیتونه هندل بکنه. چنانچه اگه شما یک فایل مدل سه‌بعدی خیلی بزرگ داشتین که حجم فایل GLBش از 2 گیگ بیشتر باشه، متاسفانه نمیشه وارد 3DVista کرد و مجبوری شما اون رو حجمش رو کاهش بدید که خب 2 گیگ خیلی زیاده و در واقع حجم فایل 2 گیگ فضای خیلی بزرگی احتمالا مدل سه‌بعدیش هستش که خب فعلا این هم اصلا قابلیت رو نداره. و اما نکته نهایی که میخوام خدمت شما عرض بکنم اینه که شاید برای شما جای سوال باشه، این درون های دارای انیمیشن، در واقع این هات اسپات های درون که انیمیشن دارن و حالت پرواز رو دارن نشون میدن رو چطور درست کردم. در انتهای این آموزش هم در واقع کلکی که من با استفاده از اون اینها رو درست کردم خدمت شما از اون عرض خواهم کرد. خیلی ساده هست، تنها با استفاده از نرم افزار پاورپوینت و یه نرم افزار رایگان خیلی کوچیک دیگه به نام APNG در واقع که نرم افزار انیمیتد PNG هستش، میاد و عکس های PNG رو در واقع پشت سر هم قرار میده و به صورت انیمیشن اینها رو در قالب یک فایل برای ما آماده میکنه که قابل وارد کردن و ایمپورت به 3DVista هست و میتونیم به این صورت ازشون استفاده بکنیم. برای این منظور من
یک هات اسپاتی در این پانورما قرار دادم به این شکل که وقتی شما میرید و روی هات اسپات قرار میگیرید، در واقع هات اسپات ظاهر میشه با یک انیمیشنی و شما میتونید حالا اون رو ببینید و روش کلیک بکنید. وقتی موس رو از روش خارج بکنید دوباره هات اسپات محو میشه. در واقع هر دوتای این هات اسپات ها با یک روش درست شدن، منتها تنظیماتش در داخل 3D ویستا فرق میکنه. این هات اسپات ها هی یک انیمیشنن که دارن هی تکرار میشن، داخل یک لوپی با فریم بر ثانیه مشخص دارن تکرار میشن، منتها این یک انیمیشنیه که لوپ نیست، یک بار اجرا میشه از اول تا آخر با یک فریم بر ثانیه مشخص و با خاصیت در واقع رول اوور، یعنی وقتی که ما میریم روش ویزیبل بشه، وقتی از روش میایم کنار هاید بشه، اما اینها تماما ویزیبل هستن و هی تکرار میشن. خب بریم یه استراحت کوتاه بکنیم و برگردیم در ادامه این قسمت کوتاه هم خدمت شما آموزش بدم و شما رو به خدای بزرگ بسپارم. فعلا خدا نگهدارتون.